این پردازنده باید ببینید چیه. اگر مدیاتک، اگر اسنپ دراگونه، اگر های سیلیکونه یا بقیه پردازنده هایی که تو روند بازار هست، مثل تبلت هایی که حالا بهشون تبلت چینی ها فکر میگن که سی پی یو های آلوینه روشه، یا حالا مثلا سی پی یو های اس پی دی، سی پی یو های به طور مثال اگزینوس و مواردی مثل اگزینوس یا بقیه پردازنده ها. یکی از عاملایی که مهمه توی پردازنده، مسئله که خیلی توی نوشتن و خوندن به EMMC مهمه. مورد دیگه ای که خیلی مهمه دوستان برنده.